درود به همه شما همراهان خوب هویج، در خدمت شما هستیم با یکی دیگه از ویدیوهای هویج. 20 چیز عجیبی که مختص کشور شگفت‌انگیز ژاپن است. ژاپن یکی از شگفت‌انگیزترین کشورهای دنیا است و عادی‌ترین چیزها در این کشور می‌تواند در هر نقطه دیگری از دنیا مسئله بسیار عجیبی باشد. مثلا ژاپنی‌ها گاهی از ماهی‌های گران قیمتشان در جوی آب نگهداری می‌کنند یا در تابستان بیشتر لباس می‌پوشند. فرهنگ مردم ژاپن پر از چنین موارد عجیب و جالب است که در ادامه این ویدیو بیشتر با آنها آشنا خواهیم شد. در ادامه با هویج همراه باشید. شماره 1. جوی‌های آب آنقدر تمیز هستند که گاهی در آنها ماهی‌های ارزشمند کوی را نگه می‌دارند. کشور ژاپن به تمیزی زیادش مشهور است، اما ماهی‌های کویی که در جوی‌های آب زندگی می‌کنند این کشور را از نظر پاکیزگی در جایگاهی فراتر از هر فهرستی قرار می‌دهد. ماهی‌های کوی برای زنده ماندن نه تنها به آب تمیز نیاز دارند، بلکه خود بسیار گران قیمت هستند. بنابراین اینکه ژاپنی‌ها معتقدند آب جوی‌هایشان می‌توانند تمیز باقی بمانند و ماهی‌ها دچار مشکل نخواهند شد، مسئله حیرت‌انگیز و فوق‌العاده‌ای محسوب می‌شود. شماره 2. حاضری لباسهایم را بشوری؟ روشی برای خواستگاری است. در کشورهای دیگر این جمله میتواند توهین‌آمیز تلقی شود، اما برای ژاپنی‌ها این معنی را دارد که مردی آنقدر به زنی اعتماد دارد که شخصی ترین دارایی‌هایش را برای شستن به او بسپارد. این در واقع روشی فروتنانه است برای دعوت کردن از یک شخص به دیدن بخش‌های نچندان زیبای زندگی خود و استقبال از کمک او در سامان دادن به این بخش‌ها. شماره 3. کوچک بودن صورت را یکی از ملاک‌های زیبایی می‌داند. در کشورهای دیگر اگر به کسی بگویند صورت کوچکی دارد، این حتماً باعث سردرگمی شخص خواهد شد و او متوجه نخواهد شد که منظور آن چیست. مثلا در یک بار زمانی که مادونا، خواننده مشهور آمریکایی، در یک برنامه تلویزیونی ژاپنی حضور پیدا کرده بود، مجری برنامه به او گفت که صورت کوچکی دارد و مادونا با نگاهی که از سردرگمی او حکایت داشت در جواب گفت: عوضش قلب بزرگی دارم. او فکر کرده بود که حرف مجری معنای خوبی ندارد، در حالی که مجری در واقع از زیبایی او تعریف کرده بود. شماره 4. بعضی ها در تابستان بیشتر لباس می پوشند. تابستان‌های ژاپن می‌تواند بسیار گرم باشد، اما این مسئله مانع از آن نمی‌شود که بعضی از زنان ژاپنی لباس بیشتری به تن نکنند. در بیشتر دیگر کشورها با فرارسیدن تابستان همه تا حد ممکن لباس‌های کمتر و بازتری به تن می‌کنند، اما زنان ژاپنی ترجیح می‌دهند پوست خود را از اشعه آفتاب حفظ کنند و به این ترتیب خود را در معرض خطر سرطان پوست یا تیره شدن آن قرار ندهند. شماره 5. معمولا فقط سلبریتی ها از عینک آفتابی استفاده می کنند. حتی وقتی نور خورشید مستقیم در چشم ها می زند، هم ژاپنی ها ترجیح می دهند به جای عینک آفتابی از چتر استفاده کنند. در ژاپن معمولا فقط آدم های اهل مد، سلبریتی ها و خارجی ها عینک آفتابی می زند. شماره 6. هنگام خوردن نودل باید هورت کشید. گرچه ژاپنی‌ها در مجموع فرهنگ آرام و بی‌سر و صدایی دارند، اما آنها معتقدند هنگام خوردن نودل باید هورت کشید. در واقع ژاپنی‌ها هورت کشیدن را روشی برای خنک کردن نودل‌ها در حین تماس پیدا کردن با زبان می‌دانند. با این کار می‌توانید از خوردن نودل خود لذت ببرید و در عین حال بقیه غذایتان در ظرف را گرم نگه دارید. به علاوه بعضی معتقدند با هورت کشیدن عطر نودل را بهتر می‌توان متوجه شد. شماره 7. ماجرای انگشت کوچک و ریسمان قرمز. مانند چینی ها و کره ای ها، مردم ژاپن هم معتقدند خدایان انگشتان کسانی که برای هم مقدر شده اند را با ریسمان قرمز رنگ نامرئی به هم متصل می کنند. این ریسمان شاید کش بیاید یا در هم گره بخورد، اما هرگز پاره نمی شود. به علاوه اگر یک ژاپنی به زنی اشاره کند و در حالی که انگشت کوچکش را نشان می‌دهد از شما درباره او بپرسد، یعنی از شما می‌پرسد که آیا آن زن نامزد، معشوقه یا همسر شماست. البته اگر در حال صحبت با یکی از اعضای یاکوزا یا همان مافیای ژاپن باشید، این حرکت به این معنی است که سر آن نامزد، معشوقه یا همسر از تنش جدا شده. شماره 8. حاضری هر روز برام سوپ میسو درست کنی؟ این سوال هم خواستگاری است.
شما در برابر چنین جمله‌ای احتمالا فکر می‌کنید که نکند این مرد دنبال آشپز شخصی می‌گردد. اما این در واقع نوعی خواستگاری غیر مستقیم است. ژاپنی‌ها هر روز سوپ میسو می‌نوشند. با این حال اهمیت این سوپ و علاقه به آن در خانواده‌های ژاپنی یکسان نیست. این درخواست ازدواج به این معناست که آن زن آنقدر مورد اعتماد است که یکی از مهمترین بخش‌های غذای روزانه ژاپنی‌ها به او سپرده شود. شماره 9. وکیل‌ها از یک گل سینه طلایی مخصوص استفاده می‌کنند. در کشورهای دیگر وکیل‌ها احتمالاً جز کارت ویزیتشان چیز دیگری برای نشان دادن صلاحیت حرفه‌ایشان ندارند. اما در کشورهایی مثل ژاپن و کره، وکیل‌ها گل سینه‌های مخصوصی دارند که آنها را به یقه کتشان می‌زنند. این گل سینه که به شکل گل آفتابگردان است، رنگ طلایی دارد و به مرور زبان از بین می‌رود و رنگ اصلی آن که نقره‌ای است نمایان می‌شود. با این حال وکیل‌ها می‌توانند با پرداخت هزینه بیشتر گل سینه‌هایی خریداری کنند که واقعاً از جنس طلا هستند. شماره 10. به ندرت میتوان سطل زباله در خیابان پیدا کرد، اما همان تعداد اندک هم بسیار تمیز هستند. گردشگرانی که به ژاپن سفر میکنند ممکن است به خاطر کمبود سطل زباله در این کشور دچار مشکل شوند. در ژاپن سطل‌های زباله معمولاً در کنار ماشین‌های فروش خودکار قرار دارند. سطل زباله‌های بیرون بعضی فروشگاه‌ها هم فقط مختص فروشگاه هستند و کس دیگری نمیتواند از آنها استفاده کند. ژاپنی‌ها اعتقاد دارند آشغال‌های خودشان را جمع کنند و معمولاً آنها را با خود برمی‌دارند تا وقتی که به خانه برسند و بتوانند آنها را به درستی دور بیاندازند. شماره 11. دخترها و پسرها معمولاً چتری دارند و موهایشان را قهوه‌ای می‌کنند. چتری یا در زبان ژاپنی مایگامی یکی از ویژگی‌های چهره اغلب ژاپنی‌هاست. شاید دلیل آن فرهنگ ژاپنی و توجه ویژه آن به بامزگی و زیبا دانستن صورت‌های کوچک باشد. گرچه اغلب ژاپنی‌ها با موهای مشکی متولد می‌شوند، اما جوانان ژاپنی اغلب موهای خود را به رنگ قهوه‌ای در می‌آورند. ترندی به نام چاپاتسو که به معنای موهایی به رنگ چای است. شماره 12. خوردن تخم مرغ خام امری معمول است. ژاپنی ها تخم مرغ خام یا کم پخته را معمولاً با برنج، گوشت و یا سوپ نودل می خورند. ساده ترین غذای ژاپنی هم که نوعی غذای مجارتی محسوب می شود را با تخم مرغ خام آماده می کند. به این صورت که برنج، تخم مرغ خام، سس سویا و جلبک یا به زبان ژاپنی فوریکاکه را با هم مخلوط می کنند و آن را به همان صورت می خورند. شماره 13. کیمونوهای آستین بلند مختص زنان جوان مجرد است. فوریسوده یا کیمونوی آستین بلند را فقط زنان جوان مجرد می پوشند. والدین دختران جوان معمولاً این کیمونوها را اجاره یا خریداری می کنند تا دخترشان در روز فرارسیدن سن آن را بتن کند. یعنی زمانی که فرزندشان 20 ساله می شود که در ژاپن سن قانونی محسوب می شود، بعضی دختران روی کمربند پهنی که کیمونو را نگهداری می کند یک پارچه زیبا می بندند که نگاه را به سمت خود جلب می کند. ژاپنی‌ها استفاده از این پارچه را برای زنان متأهل ژاپنی ناپسند می دانند، چون آن را نشانه میل به جذب دیگر مردان تلقی می کند. شماره 14. اول خود را می شویند، بعد وارد وان می شود. استفاده از وان در زندگی ژاپنی امری معمول محسوب می شود، اما ژاپنی ها هرگز در وان کفالوت حمام نمی کنند. آنها اول بیرون وان زیر دوش بدن خود را آب می کشند و بعد وارد وان می شوند. سپس دوباره از وان بیرون می آیند، خود را با آب و صابون می شویند و آب می کشند و بعد دوباره داخل وان می روند. آنها آب وان را هم از قبل آماده می کنند تا از مناسب بودن دمای آن مطمئن شوند و معمولاً بقیه اعضای خانواده هم از آن استفاده می کنند. شماره 15. در آرایش ژاپنی رژگونه باید پررنگ‌تر از سایه چشم و رژ لب باشد. زنان ژاپنی برای رژ لب به جای رنگ‌های تیره یا پررنگ از رنگ‌های کم رنگ‌تری استفاده می‌کنند. با این حال آنها رژگونه خود را پررنگ‌تر می‌کنند، چون به آنها ظاهری سرزنده و پر جنب و جوش می‌دهد، انگار که تازه ورزش کرده باشند و می‌توانند بدون عرق کردن ظاهری شاداب پیدا کنند. شماره 16. کریسمس مثل روز ولنتاین است و طبق سنت شام آن را در رستوران KFC می خورند. در بیشتر دیگر کشورها مردم کریسمس را در کنار خانواده خود جشن می گیرند. اما برای ژاپنی ها کریسمس روزی مثل ولنتاین است. در دوره ای هتل های ژاپنی از قبل برای شب کریسمس به طور کامل رزرو می شدند، چون زوجها دوست داشتند این شب را در کنار هم بگذرانند. یکی دیگر از سنت‌های کریسمس در ژاپن خوردن مرغ سوخاری است. چون KFC ژاپن از سال 1974 مرغ‌های سوخاری خود را به عنوان شام کریسمس در ژاپنی‌ها رایج کرد. شماره 17. برای بعضی مراسم‌ها به معبد می‌روند و برای بعضی دیگر به کلیسا.
در ژاپن معمولاً از سه مکان مذهبی مختلف برای برگزاری انواع مراسم‌ها استفاده می‌شود. ژاپنی‌ها شیچیگوسان که جشنواره‌ای مخصوص کودکان 3، 5 و 7 ساله است را در معابد شینتویی جشن می‌گیرند. مراسم عروسی معمولاً در کلیسا برگزار می‌شود. گاهی هم در کلیساهای غیر واقعی که صرفاً برای برگزاری مراسم ازدواج ساخته شده‌اند. مراسم عزا هم اغلب در معابد بودایی برگزار می‌شود. شماره 18 از گروه خونی به جای طالبینی استفاده می‌کنند. در کشورهای دیگر دنیا گروه خونی جز در امور پزشکی کاربرد دیگری ندارد، اما در ژاپن برای حد زدن ویژگی‌های شخصیتی دیگران بیشتر از گروه خونی استفاده می‌شود تا طالبینی. گروه خونی A که بیشتر جمعیت ژاپن را در بر می‌گیرد را افرادی منظم و خجالتی می‌دانند. افراد گروه خونی O خوشبین و بلند پرواز و افراد گروه خونی نادر AB آدم‌های عجیب و غریب هستند و رفتارهای غیر متعارفی دارند. افراد گروه خونی B هم خودخواه هستند و بین ژاپنی‌ها محبوبیت زیادی ندارند. شماره 19 در رستوران‌ها قبل از غذا خوردن از حوله داغ استفاده می‌شود. در رستوران‌های با کلاس ژاپنی به مشتریان یک حوله داغ یا به زبان ژاپنی اوشیبوری داده می‌شود. در رستوران‌های ارزان قیمت‌تر این حوله‌ها را معمولاً داخل پلاستیک می‌گذارند. برخلاف دستمال سفره‌ها که از آنها برای پاک کردن دهان بعد از غذا استفاده می‌شود، این حوله‌ها برای تمیز کردن دست‌ها قبل از خوردن غذا هستند. ژاپنی‌ها پاک کردن صورت و گردن با این حوله‌ها را ناپسند می‌دانند. شماره 20 برای بله و خیر گفتن از یک جمله یکسان استفاده می‌کنند. بله و خیر در زبان ژاپنی به ترتیب های و ای هستند. با این حال ژاپنی‌ها اغلب از عبارت ییدسو یا ککودسو هم استفاده می‌کنند که هم معنی بله می‌دهند و هم معنی خیر. اما از کجا بفهمیم این عبارت‌ها چه معنی دارند؟ برای این کار باید به شرایط و نحوه بیان آن دقت کنید. آهنگ جمله و یا حرکات دست منظور گوینده را مشخص خواهد کرد. شما میتونید ادامه ویدیوهای ما رو در انتهای همین ویدیو مشاهده کنید. همچنین یادتون نره که وارد صفحه اختصاصی اینستاگرام هویج بشید که آدرس اون برای شما زیرنویس شده. وارد بشید، فالو کنید و اونو با دوستاتون به اشتراک بگذارید. ممنون که با هویج همراه بودید. نظراتتون رو با ما در میون بگذارید و بگید چه مطالبی را بیشتر دوست دارید. یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و با دیگران به اشتراک بگذارید. هویج حواتون رو داره.